نیست. نکو. قرار میبره از گوشتارایی واقعا همونی که بمونیم و مونده یه تصمیم میگیریم یه تصمیم میگیریم با هم که باید اجراش ممکنه به خیر ما رو بسلامت منتظر بیم تا تو بگیر نه خوبی شنیدم پواسم سیدار ریخت بتخینم خب از دوش تلام یه سره بتگم برم نه پواسم سیدارم چیزی داری ماشین مردش میلید کن نخواه سیدار ماشین رو برای زنم زیرش یا چیزی بتخینم مسئولیت هم هر دابا پیش چش خواد 4 تا تومون تو چی در میکنم پیش چش خواد دارم پای سرت با منتظر بیم تا تو بگیر نام چیزی داری خب داره زنم دام چیزی داری داره زنم تو برم تو ماشین رو برداری بره بر ماشین تا در تی خیلم به درد خود میخوره به دردتون نخوره دل درد جان قرازه بوی کلیدر ماشین ایدام وقتی که بره روشن کنی بره یا اون قمری که پشیمونی به رفتار جنگش مو پشیمونی ها بو؟ نه مو چه پشیمون ها بو؟ و تو مطل که زی ها؟ خدا حافظ زه نبین مد میهونه همچنین نظر میدونم رخته باش تو درست فرمای الله آدم بی ادب چی به خدا آفرین بی ادب بود آقا ماما بیا بابایی رفت کجا؟ مامان دیگه بابات نیست دیگه بابا صداش نزد باشه؟ به اینجا تا باید صحبت کنم من نمیدونم باباش کجاست؟ رفت مامان دیگه نمیاد نمیاد؟ نه رفت چی کار کنی؟ رفت بره پی زندگیش میری بیا بازابی اصلا شعور شخصیت اینو نره اصلا معذرت خواهی کنه از دوش داره یه سره به مغزمونه شاید کسی خواست زندگیتون رو خراب کنه باشی میگم چی کسی زنگ زد خب ادرای گو تو خودم بکشی بعد نگم مثلا نگو و درک سیچل که تو مثلا یه چیزی بگی یا نگی نه حتما کسی چیزی اشکوی خود نباید قضیه قضاوت کنه ماما جان بابا رفتم نه نه باز برگشتم نمی سیب توزیدم زندگیم دوست دارم دل نمیخواه خراب بود اینقدر دست به این لج برزیت هم بردم چته؟ بختش اقبال شانس منه که هر کی هم زنده باید یه طوری عذابم ده ما عذابت نه یعنی چه عذابم نداری؟ تومت غمزه‌ای فهمی تومت زن یعنی چه؟ ما زنگ و یه چیز زنگ هم زی اون لحظه دیگه اعصابم خورد یه چی اومد کی زنگ از زده چه؟ نه شماره ناشنا خب چه بعد او شما رو ناشناس کی بی؟ یعنی تا هر
غریبه که یه حرفی به تو بزنه با قبولش کنه الا مو لحظه اصلا خوردی زنگ سر گوشیم گامی خونه کیومه رئی تازه یکی اومه رو بونه پس چه دوش باید پرسیم کی بیگوی ما اصلا باید نگاه که کیه اصلا خوردی چی دست گفت یعنی واقعا زنده ما یه قدینا به که تو بی‌اعتمادمونی آخه من در قفل نکردم ما هنی گنجم که تو سیشه در قفل کردی سم درو می بگوی حواسم نای فکر میری نیز در قفل کردن سم قبول کنم در ایگی دلم خواست یعنی چه دلم خواست بس هم دست کلید مو یه دونه بیشتر دارم همباری با شمالی ناشناس زنگ زد نونوچ سری رسی همیه در قفل الان هم معذرتی خواه بحث کوتاه کن ما اشتباه کرد ما زنده ایم دوست دارم دل ممنی خواهی ای تو به خاطر حرف دیگران خراب و لحظه ما اصابم خوردی بخش شرمنده تو به خاطر همین نام که بید کوتاه بیو بخش دیدونی چه حرف لموزهی؟ اونم صاحبونه تینه خواست کنه به سهرا و تو بی کسی و بوی و تو دهی جان نوری بره مایه برم تو آدم وقتی اعصابش خوردی با همون چه وقت عصبانی هم نباید حرف تو داشت هم خیلی چیل نگاه بگفتی تو هم در زاکه ما هم قد گفت چیری بی تو شروع چیه داده باشه چیر نه و تو چیر نه اصلا ای بخواد زنده ای تو پیش بره ایدی اصلا به نظر ما پیش نره بهتره از همین رقتش کنیم صبح اگه مو یه بچه داشته با موسی چی کنیم خواستم و بدبینی و این مصطفى هزار جا خواهم برم ای بر او بر و بود بدبین بوی تو تقصیر من نبینیم اون یکی زنی توی گفت ماشالله تنها دشمن نداری انگاه هزار همون اینم خودتونه نه بیا پایین همین اینم خودتونه آدم همون نوشتین منم سر عقدان دو برامون تو طوری که می کربلا بیدان کردن داخل سفر و چی بینو میگی نه الان همون چیزی نه که ما به تو نسبت دارم تا قشنگ ما دقیقا عید دیدم خب فهمی و بعد گویم تو نیه قضاوت کردی اون هم سرم درده که ندامش نگرد گم بخش معذرتی کنم ما اشتباه بریم آشتی کنیم بعد بریم بستنیم بابا بستنی چی؟ دیگه آشتی با مامان آشتی کن ما هم بریم بابا بستنی بخوریم وای من قربون دختر عاقلم برم بیا تا بریم آره پشت بریم کفشاتو بپوش مامان باش. کفش خوشگله بابا ایدی رم بوس کن مامان اون شب دولیامو نپوشم چرا؟ چون هم برام عروسی باشه برو دمپا رو بپوش میگه اون کفشاتی که سیستمه نه که ما یه جا کفش سنگون خاصی لباس داری این کفش نمون نیپوشم همچون سه زیر لباس داری بریم مامانی؟ آشتی کن اشتی دازگیر ماشین تب سرم بیا تا بریم شکل دوزی ماشین خراب نه شاید صدا نمیده نمیدونم زنده دیگه درد بذارم قلبم نه با خاطر یه دونه بستنی این همه خود همه شیرینی میکنی؟ خود اونم بستنی کاسه خودی نه اونایی که تو اسپورت بودن اونایی که تو جا شبشی
مامان همیشه یادت باشه کفشاتو باید بذاری تو جای کفشی. چی داره من؟ تکا دوزجوری اون کار نیم؟ باید فیلتر شکم که دیگه ساعتی که خاطر یه بس رو با وحش نه بس هیچ نیست بس بودی کی خواه زنده ایمونه خراب بود سردرد شدیدی زیر آفریقا حال بیخور خیلی خستم اگه در قفل میتونی بریم برستان من نقومی تنکی نایا بذار بس کن نه نوستانی چی میخوری بیارم؟ کاسه‌ای من خواهیم من نمیدونم تو بده باش تو بخور باش. بخور دیگه این شیرینی چی ماما؟ بازم آشتی کنم با بستنی برم؟ آشتی دیگه مامانی دعوا نکنیم. باش چشم ببخش باشه دوره تو عشق منی؟ تو جون منی؟ تو زندگی منی؟ خدا نگیرت ازم نه اون دیگه خرابه دیگه دست اون نزن ماما اونم خرابه دیگه دست باید عقب بشونیم برم خب؟ دخترها باید عقب بشونیم برو. Da pushima. این هست
این سطوری کار دارم الان سیستم احتوازه نه؟ زنگ بگیریم اشکالی ندارم ایدیسه او برکن که چراغ قرمز یا خود چراغ قرمزه برگه نه؟ برگه حاله قشنگی بودو راجع پرنده کن به چی تو؟ سلامتی بفرمایید. خبر خوبی سلامتی رو ببرین. سلامتی من. این سفر خوش گذشت؟ خدا رو شکر. هم رفتیم زیارت. اصلا حال هوامون هم از ذوقیه. جاتون خالی. سلامتی. چه خبرتی کنین خوشی؟ بسیار سلامتی من. تماس گرفتیم. بیا. والا یه خبر خوب دارم یه خبر بد. ای بابا بدنم بود که خوبه شورش خبر کنه. بد بگیم که آقای باقری داخل زندان خودزنی که متاسفانه تموم کرد. خوش کشت. کسی که خبر بد و خبر خوبی که تراشیل هنوز کاری کنه ردیابه جنابی داخل کیشی پیدا کردن چون از کار افتاد یکی دیگه‌اش هنوز فعال داره کاری کنه فعلا دنبالش می‌بینیم چی یعنی الان چی بود؟ یعنی پول ما تنین پس می‌گیریم پولتونه ما تلاش کنم الان تا ما ترسیم که اصلا اگه بخواستیم فقط خوشون همه گیر بویم ما همون تلاش کنه رادیو کنابیم داخلش ترسیم خوشونه بگیریم اما مثل که آقای قاضی بود که یه باندی چندین مملکاتی طوری داخل بقیه شهر هم انجام داد اونا بودیم مثل خمون رادیو نناده پول تحویل داره بیان بده بی و دیدیم دستشون به هیچ جا بنده تو که داشتم خدمتتون عرض کردم اون که مثل قاضی پرونده گفت که نیابتی اصلا شعبه لردگون موضوع ایتوری چندین مورد داخل کل کشور انجام میده و هیچ ردنشونی از خودشون جا ننال او رو که بتونن پیداشو کنن و با توجه به کاری که خمو کرده بگیم تقریبا داخل نور خوش بی‌نظیر بود چون نترسه ردیاب دومه پیدا کنن اینو گفتن که اگری بو فعلا اقدامی نکنیم تا ما بقیه باندلی که احتمال داره باشون در ارتباط بون اونه نه پیدا کنیم و یعنی ما خمو ترس هم همین هم داخل قرد از که از شهرستان خمو خارجی رو بون میگه اما خب قاضی بود که بیدین تا بینیم میخوان چی کنن آیا با گروهی دست داره این شهرستان دی استان دی بیشتر سی خاطری رو میگو ساختونه باید سی پول رند ساختن بلند و خالی کن یه چند روز دیگه اگر صبر کنیم باز ما یه مکاتبه اداری داشته بودیم با قاضی پرونده چون ردشون چیزی من آخر دست حدودای مرزیه نزدیک مرزیه اما خارج نیره خارج بودن نگران نموسه کارجامشون میتونه خارج بودن حالا ببینیم انشالله ما بازم با قاضی پرونده صحبت کنم بگم که شما شرایطتون اینطوری رو پولتون نیاز دارین اگر ببینین حالا با پرونده به نتیجه نرسید با صابونم صحبت کنم مثلا یه ماده چون یه جوری باید صحبت کن راضیش کن فعلا که یه ماده ما به فرصت زمان بده تا ما بگیری کنم انشالله از اون کارتون درست دستون در نکنم ممنون تشکر خدا سلامت خیر در خدمت ردیاب پیدا نکرده یه چند تحقیق شد سه خاطری که چشمان باندش خیلی بزرگه خب بخاطر که باند کامل بگیرن مجبوریم فعلا مثلا هیچ اقدامی نکنن از همه چیز آماده یه نفوذی هم نظام فرستان تیمشون خب مثلا
باغری نه تا میشه کاش نه خود هم باغری هم یه چی بیچی فیلتر باده باره این آی بزرگی بنان علش به داخل کنه هم بیدید یه خورده اول بیقراری که و جلو خوزی سرپا خوب باده صندلینه چه بیا بغل خوزی ای خدا